آقا خلاص خبر باور نکردنی، خبر فوری. آقای جاستین ترودو نخست وزیر کانادا استعفا داد. با مکس مانده اول آوریل با ما باشید بریم ببینیم که چی شد که اینجوری شد. دیگه آخرین دفعه عیدتون مبارک. عرضم به حضورتون 13 به در مبارک. اول اپریل فولز دیتون مبارک. با هم دیگه بریم ببینیم چجوری شد که آقای ترودو استعفا داد. اگه تا حال خبر نداشتی، علتش اینه که طبق قانون بیل C-18 که تابستون پارسال اومد، اخبار کانادا رو سوشال میدیا بند شده. یعنی شما اخبار استعفا آقای جاستین ترودو رو تو سوشال میدیا، توی فیسبوک و اینستاگرام نمیبینید. در نتیجه احتمالاً بیخبر موندید. Finding out what's happening in your community could soon get a little harder, with Facebook, Instagram, and Google all saying they won't post Canadian news. بعد از 2 هفته که میگفت کار من خیلی سخت و طاقت فرسا هستش، تو مصاحبه با رادیو کانادا هی میگفت من میخوام استعفا بدم، بعد از 10 سال قدرت رو ول کرد رفت. Did you catch this Justin Trudeau radio interview Friday on Radio Canada? How do you say it? Yeah. Laura? Radio Canada? Yeah. Fascinating. And it was long form. He kind of let it fly. Here are the highlights. He playfully told the interviewer that he thinks every day about quitting his, quote, crazy, super tough, and at times challenging job. این صحبتی که دیدید چون توی رادیو کانادا بود، از نظر کپی رایت ما نمیتونستیم پخشش کنیم. فقط میتونم ترجمه فارسیش رو بگم که تقریبا ترجمه فارسیش میشه این. چرا دارین من بازی میدین شما؟ چرا میخواین شما همه چی رو عادی جلوه بدین؟ چرا دارین من صحنه سازی درست میکنین؟ من بعدم باختم، من آبروی شهر من بردم، سقف من رو سر من خراب شده، خرج من زن من داره میده، من در منزل داماد سکونت دارم، هیچ داغی از این بزرگتر نیست، هیچ ننگی از این بزرگتر نیست، من دارم به قهقرا میرم، فقط بذارین برم. اگه شما جزو اون گروهی هستین که خوشحالید ایشون قدرت رو ول کرد رفت، یه کامنت بذارید اون زیر ببینیم آقا این تیما بالاخره چندن با هم دیگه. البته ایشون دیگه این اواخر محبوبیتش کاملا از دست داده بود، دیگه کار داشت به فحش و فحشکاری میرسید. یعنی هر جا که میرفت همه جا داشتن داد میزدن. و حتی افراد مشهور و به قول شما ایرانی‌ها سلبریتی ها، ببین مثلا در مورد ایشون چی میگن. ببین جردن پیترسون چی میگه. Living in Justin Trudeau's Canada, it's a never-ending hallucinogenic surreal dream. Justin Trudeau's mode of governance is to top each scandal with a bigger scandal. And he's really good at that. And you might say, well, what's wrong with Canadians? And I can tell you what's wrong with Canadians is that Canadians have a very difficult choice to make. They can either wake up and realize that under the jurisdiction of this preposterous narcissist, we've compromised virtually every institution of integrity in Canada, which is a really bitter pill to swallow. Or we can assume that everyone who's pointing that out is some sort of conspiracy theorist. And it's way easier for Canadians to swallow the latter story than to actually contend with the true ramifications of the former story. ببین کوین اولری چی میگه. Canada is the richest country on earth run by idiots. And I hate to say that as a Canadian because I have a passport. دریابندری چی میگه؟ آشوری چی میگه؟ عنایت چی میگه؟ خب حالا که ایشون از نخست وزیری کنار رفت، بالاخره زن داره، بچه داره، خرج داره. زن که نداره، جدا شده، بالاخره دوست دختری چیزی خرج داره دیگه، باید یه کاری بکنه. چیکار باید بکنه؟ تو کانادا 3 تا کار که بیشتر نداریم. یا کانترکتوره که اصلا ایشون بنیه‌شو نداره، یا مورگیج بروکره که ایشون با این همه حجم کسری بودجه حساب کتاب و ریاضیش احتمالاً خوب نیست. میمونه چی؟ میمونه ریال استیت ایجنت شدن. ریال استیت شدن هم که به برکت ایشون دیگه این روزا گرفتن لایسنسش کاری نداره. یه زیر میز و یه دونه پول و یه امتحان آنلاین و فلان، پوم لایسنس رو گرفتی اومدی. واقعیتش اینه که ایشون با تیم ما هم صحبت کردن، در حدی که شهاب حتی بیزنس کارش هم طراحی کرد براش. ولی واقعیتش دیدیم که میدونین چیه، توی کار ریال استیت
یه خوشنامی باید داشته باشی، یه اسمی باید داشته باشی، مردم بهت اعتماد کنن. ما دیدیم اصلا جذب کردن ایشون در تیم ما جز اسم بدنامی چیزی دیگه نداره. در نتیجه ترمینیتش کردیم، گفتیم اصلا آقا ما نمیخوایم. اینه که ایشون ول کرد، رفت میخواست بره سراغ جاب چهارم، یعنی کار چهارم که صرافیه است، ولی خب اینم اگه ایرانی نباشه که پول در نمیاد که. در نتیجه رفت چیکار کنه؟ کار اسنوبوردینگ تدریس کنه. باورتون نمیشه، بیایم با هم بریم ببینیم. So I went to the most famous snowboard instructor in Canada, Prime Minister Justin Trudeau. Prime Minister? Hello, Mark. I know you're, Prime Minister and everything. That's great. Is that going to help me here? Are you a legit snowboard instructor? Yes, I'm a level 2 CASI snowboard instructor, but a few years ago I was given an honorary level 4. ولی اگه شما تازه لایسنس ریل استیت گرفتی یا داری لایسنس ریل استیت میگیری یا گرفتی یه مدت تنها کار کردی میخوای عضو یه تیم بشی و با یه تیم کار کنی، الان فرصت مناسبیه. برای اینکه ما داریم تیممون رو گسترش میدیم، چند تا جای خالی دیگه داریم توی تیممون که به تیم ما بپیوندین. ما زیر مجموعه بزرگترین شرکت ریل استیت بروکریج در نورت امریکا هستیم، یعنی شرکت ریمکس هالمارک. با عضویت در تیم ما میتونین از 3 تا لول آموزشی ریمکس، هالمارک و مکس انفی گروپ در حقیقت بهره ببرید. ما به صورت وان آن وان میتونیم شما رو کمک کنیم که به بالاترین بهره‌وری کاریتون در زمینه ریل استیت برسین. اینه که اگه دوست داری عضو تیم ما بشی، اون تلفن رو بردار، 416 880 6834 به من زنگ بزن که با هم دیگه هماهنگ کنیم، یه قرار با هم دیگه بزنیم. خب بریم ببینیم که در 10 سالی که ایشون نخست وزیر بودن چه اتفاقاتی افتاد. یکیش قیمت مسکنه. قیمت مسکن از سالی که ایشون نخست وزیر شدن، سال 2014، متوسط قیمت مسکن تو کانادا بود $413,000. الان که تقریبا اول اپریل سال 2024 هستیم، متوسط قیمت مسکن هست $792,000. تقریبا در 10 سال دولت ایشون متوسطش 2 برابر شده. یعنی یه جایی تو کانادا 3 برابر شده، یه جایی 1.5 برابر شده که متوسطش میشه 2 برابر. واقعا اگر فکر میکنی که قیمت مسکن بازم میاد پایین، یه خورده برو گذشته رو نگاه کن، گذشته کانادا رو نگاه کن، لول ایمیگریشن رو نگاه کن، یه خورده خودتو ادوکییت کن. یه گزارشی هستش که CMHC کانادا مورگیج اند هاوزینگ ایجنسی کانادا در حقیقت پابلیش کرده در سپتامبر سال گذشته. لینکش رو میذارم توی توضیحات یوتیوب، برو اونو بخون. اونجا میگه در بهترین حالت تا سال 2030 3 میلیون خونه کم داریم، در بدترین حالت 4 میلیون و حدود 3.5 میلیون به صورت اوریج تا سال 2030 ما خونه کم خواهیم داشت. چقدر میتونیم تولید کنیم؟ با تمام اون چیزی که داریم تولید میکنیم و اینا کم خواهیم داشت، نه چیز جدیدی هستش، با تمام تولیداتی که خواهیم داشت. و اگر فکر میکنی که دولت هر روز داره میره این ور اون ور، داره پول پخش میکنه، میگه کانادا هاوزینگ فاند این ور اون ور، یاد باشه اونا هیچ کدوم خونه‌هایی نیستن که برای فروشه. اونا خونه‌هایی هستن که بهش میگن پرپس بیلت، یعنی خونه‌هایی هستن که بیشتر برای رنتال درست میشه، برای خانه سالمندان داره درست میشه. خانه‌ای که برای فروش درست بشه رو دولت باش کاری نداره. اینه که امروز هر چی بخری بهتر از اینه که 5 سال دیگه بخری، بهتر از اینه که 2 سال دیگه بخری. اگر پول داری امروز بخر، اگر پول نداری امروز بخری، میتونی پروژه‌های پیش ساخته‌ای که از بیلدرهای معروف در لوکیشن‌های خوب شهر هست، جای خوب شهر هستش، بری از اونها بخری. مثلا 2 هفته پیش من یه پروژه به نام رایزن روز معرفی کردم که تو 2 هفته سولداد شد. اگر تو اون پروژه میس کردی، نتونستی بخری و پشیمونی، یه خبر خوب برات دارم. به زودی فاز 2 پروژه رایزن روز داره میاد. با یکی از بچهای تیم ما که روی صفحه هستن تماس بگیر، اسمتو رجیستر کن که جزء اولین نفرایی باشی که وقتی فاز 2 رایزن روز برج دومش داره میاد بتونی اون توی پروژه باشی و اسمت توی لیست خریدارا باشه. میگن اگه بدش رو گفتی، خب خوبش هم بگو. اینه که بریم ببینیم از خوبی‌های آقای جاستین ترودو. یکی از خوبی‌های آقای جاستین ترودو این بود که قوانین مهاجرت در زمان ایشون سهل شد. به صورتی که یعنی قبل از اینکه ایشون بیاد اصلا کسی به نام ویزای ویزیتوری به این راحتی ها نمیتونست بگیره، مخصوصا ایرانی‌ها. چیزی به نام ویزای ویزیتوری وجود نداشت برای ایرانی‌ها. خیلی کم، خیلی نادر میتونستن ویزای ویزیتوری بگیرن. برای همینه که خیلی مادر پدرها مونده بودن اونور، خیلی بچه‌ها مونده بودن اینور، همدیگه رو نمیتونستن ببینن. یا بعد میرفتن دبی یا میرفتن ترکیه، اونجا همدیگه رو میدیدن
اگر که ایران نمیتونستن بچه‌ها برگردن به ایران. خلاصه اینجوری شد که یواش یواش آقای ترودو شروع کرد ویزای به مادرها ویزا دادن. در حدی ویزا داد که دیگه تورنتو هر جا میرفتی مهمونی مامان پارتی بود. یعنی تعداد مامانای اون مهمونی بیشتر از خود اوین مهمونی بودند، کسایی که بودن تو تورنتو زندگی میکردن. یواش یواش شروع کرد به پدرها ویزا دادن. به پدرها که ویزا داد دیگه طوری شده بود که تمام مالایی که تو مناطق ایرانی نشین هستن وقتی میرفتی تو میدیدی 50 تا پیرمرد اون وسط وایسادن توی وسط مال، یا رفتن روی این صندلیای ماساژ نشستن ول شدن، درست پولم نمیدادن، صندلیای ماساژ تمام پر بود، همه پیرمردان نشسته بودن در مورد بازنشستگی و اینا داشتن صحبت میکردن یا در مورد خاطرات سربازی. مردمی هم که نیاز به ماساژ داشتن اونجا تو صف وایساده بودن منتظر بودن که ببینن کدومی که از این بابا بلند میشه بپرن اونجا $2 بندازن صندلی اینجوری بلرزون ازشون ماساژ بگیرن. به هر صورت کار از اینجا هم گذشت. یواش یواش به برادر خواهرها شروع کرد ویزا دادن. دیگه طوری شده بود هر جا میرفتی دوبس پارتی بود، همه برادر خواهرها اومده بودن داشتن پارتی میکردن اینجا تو تورنتو. بعد رسید به ویزای همسایه‌ها. یعنی میرفتی سفارت کانادا میگفتی همسایه‌مون تو تورنتو داره زندگی میکنه، میگفت آقا آدرس بده، یا آدرس میدادی میگفتی تو همین ساختمون با هم دیگه تو ایران زندگی میکردیم، بوب یه دونه ویزا کانادا بهت میداد، میگفت برو کانادا. از اونم گذشت میگفتم بچه محل. دیگه میومدی میگفتی آقا من بچه تهران پارس هم نارمک هم فلان، بلافاصله ویزا بهت میدادن، میگفتم بیا رفیقات اونجا هستن برو توی تورنتو. یواش یواش دیگه وضعیت طوری شد همین اواخر الان میرید بقالی آقای دریانی شب جمعه میگه آقا دریانی امشب مهمون دارم، یه دونه چیپس سرکه نمکی میخوام، یه ماسموسی میخوام، قربونت 3 تا ویزای کانادا هم بهم بده. 3 تا ویزای کانادا میکوبه برات میذاره روی کانتر اونجا خالی، میگه بنویسم یا میبری؟ بعد شما میگه آقا نه من میبرم. میگه اگه ببری دیگه گارانتی با خودش با خودت ما گارانتی نمیکنیم، اگه اینجا بنویسیم ما گارانتیش میکنیم. خلاصه وضعیت ویزای کانادا الان در حد بقالیه. میدونم داره طولانی میشه ولی 2 دقیقه دیگه هم وایسی دیگه تمومه. در مورد آقای جاستین ترودو یه چیز دیگه هم باید بهتون بگم. ایشون با اون آقای پیرمرد پرحاشیه، شاب این پیرمرد پرحاشیه نمیگم، این پیرمرد پرحاشیه رو میگم، بله با این پیرمرد پرحاشیه دوتایی با همدیگه یه کاری کردن در 7-8 سال گذشته که کل نورت امریکا به قول معروف انگار این دوتا مأموریت دارن که را به نابودی ببرن. خب میبرن دیگه. یعنی الان طوری شده که جای شرق و غرب عوض شده. دقیق بخوایم بگیم جای نورت امریکا با میدل ایست عوض شده. یعنی الان شما بخواید نماز جماعت بخونی پا میذاری تو منهتن نیویورک، همونجا وسط خیابون راحت نمازتو میخونی. تو پارتی میخوای بکنی جمع کن برو تهران، برو باستی هیلز اونجا پارتی بکن. برسد اگه این ویدیو رو دوست داشتی لایک و شیر یادت نره. اگر رو تو یوتیوب میبینی حتما سابسکرایب کن چنل ما رو، اون زنگوله رو فشار بده که اولین نفری باشی که این ویدیو رو میدی. به اضافه اینکه توی لینک دسکریپشن توی یوتیوب چنل اون لینک به گزارش CMHC رو داریم، لینک به کاندو پلنت رو داریم که جایی هست که پروژه های پری کانستراکشن اونجا در حقیقت لانچ میشه و ما اطلاعاتش رو براتون میذاریم. موفق باشین تا مکس مانده بعدی. خدا نگهدار.